حادثه عاشورا که مو آزاداری منی دو چیز را باید مد نظر بگیریم. یک ای که مو هم مطالب ها و عمق از این تحریک را باید بفهمیم، درسهایش بفهمیم، نکات تربیتیش بفهمیم و ساتھ باید احساساتی از خود خورم ما ابراو کنیم و این از اینام باید استفاده کنیم. دمنی انسان ها دو چیز یا برای یک تحریک دو چیز بسیار مهم است. یک ای که پیام را بگیره، پیام تحریک را بگیره، یک ساتھ او تحریک را اگر میخوای روشناس کراو کنه از احساسات هم استفاده کنه، از جذبات هم استفاده کنه، البته جذباتی که مطابق عقل و منطق باشه. لذا مو وقتی که در خانه های خود نظر و نیاز منیم و در خانه های خود که عالمه را برمونیم، این جنبه احساسات را نشون میده. وقتی که مصیبت میخوانیم این جذبه احساساتی را نشون میده که بسیار بسیار برای یک قوم، برای یک ملت ضروریه، برای یک تحریک ضروریه، برای یک نهضت که است ضروریه. هر چقدر که نظر و نیاز و غیره زیاد شد، هر چقدر که عالمها بور شد، میتونی بگی که جذبه احساساتی از این همون پهلوی احساساتیشی زیاد میشه و مردم مایه به طرف از این تحریک مایه، نهضت مایه. امی جنبه احساساتی از این تحریک است و مجالس ها هست که حتی ریزگو هم حسین مونه. ریزگو خودم عقل و منطق نداره دیگه. طفل های معصوم خودم عقل و منطق نداره. اونها می احساسات ها را میگرنه مایه گردی پروانه ما، یعنی امام حسین که است گردش می گردی شمک پروانه گردش مونه. حتی از ریزگی امی کارهای احساساتی از مو، امی کارهایی که دخانی خو مو علم سجاو مونیم، دخانی خو تکیه نشون جور مونیم، پرچم ها را که استمیزنیم، عالم ها در خانه ها برمشنه. ای کاش این عالم ها که برمشد مردم نظرهای خود تا آخرین از سفر را که است عالم ها برمش. ما خلا ایر مگم بعضی اعتراض مونه که عالم ها چرا برمشنه؟ ما خلا ایر مگم بالعکس که تا سفر را باید خانه در خانه عالم ها باید برشونه. خانه در خانه باید نظرها که است ادامه پیدا کنه. غربا فقرا را انسان باید مدد کنه. یک نفری بود واقعا بسیار خوب گپ میزد که اگر از خانه ها علم برشونه، خود به خود لفظ همین کلمه حسین از مابین اذهان مردم غیب میشه، از مابین نو نسل از ما غیب میشه. مو در سلسله عاشورا سمینارها، کانفرنس ها، دیسکشن ها، مجالس ها ضرورت داریم، لیکن اکتفا مو وزی خاطر برای زینا نمونیم، برای ازی که پیلاوشونه جنبه احساساتی امام حسین علیه السلام را تحریک شرم باید در معاشره پیش کنیم. فایده ها داره و در علم نفسیات و برای از یک تحریک را در علوم انسانی این چیز تاکید شده که احساسات مردم را باید مطابق عقل و منطق باید بال کنیم. لذا عالم ها را که برمونه علاوه ازی که بعضی جواب دادن، واقعا خوب جواب دادن که موبایل میخرن یا مثلا دگو هتل پارتی مورا یا گو فلان کارا، این بسیار واقعا دندان شکن جواب. لیکن ساتھ ازی که مو اگر بخوای کم ذره دقیق جواب بدیم، او که مو کدی عالم برکدو، مو کد مجالس برپا کدو، مو کدی ازی که فقط نه فقط فکر سمینار باشی، بعضی ما نه کم ذره کټه گبا میزنه که باید خالی سمینار بسنی. آزاداری رو محدود کنیم من حال ها که اونجی گفت و شنیده ها و دیسکشن ها که است باید شونه. اونا در جای خود. لیکن مو ساتھ نیاز داره یک عمومی جذباتی ماحول، احساساتی ماحول، نه جذباتی که دیونگو ولی نه، یک احساساتی ماحول نیاز داریم که امام حسین را تحریک شد پیش کنه برای دنیا. و امام حسین علیه السلام امروز ما در خدمت شما موگم این چیز را و این تکت را و این مهارت را در منی تحریک کو استعمال کرد.